با سلام خدمت شما دوست عزیز. تو این جلسه با آموزش طراحی کارت ویزیت تو محیط فتوشاپ 20 در خدمت شما هستم. برای شروع یه فایل جدید، حالا یه سند جدید یا یه صفحه جدید ایجاد میکنیم. از این طریق تو این قسمت نامی که میخواهید در نظر میگیریم. تو این قسمت عرض رو در نظر میگیریم و تو این قسمت هم ارتفاع رو و واحد رو هم سانتی متر در نظر میگیرید. رزولوشن رو روی 300، این قسمت رو روی پیکسل اینچ. تو قسمت کالر مود هم CMYK کالر رو انتخاب میکنیم. بک‌گراند رو هم رو قسمت وایت ست میکنید و اوکی میکنید. بعد از اینکه فایل خودتون رو ایجاد کردید، دو تا لایه ایجاد میکنید. تو مرحله بعدی باید با استفاده از گایدلاین های سری خطوط راهنما رو توی صفحه خودتون ایجاد کنید. این خطوط راهنما توی طراحی خیلی میتونن به شما کمک کنه. برای این کار باید وارد منوی ویو بشین، گزینه نیو گاید رو انتخاب بکنید تا پنجره نیو گاید برای شما نمایش داده بشه. تو قسمت ورتیکالی من یه تعداد خطوط راهنما به صورت عمودی ایجاد میکنم. اول به این صورت. بعد میرم سراغ خطوط افقیم. خب به این قسمت بعدی باید بیام تو این قسمت و رکتنگل مارکر رو انتخاب بکنم. من میذارم رو حالت فیکسد سایز، اندازه رو بهش میدم و روی لایه یکم قرار میگیرم و یه کلیک میکنم. میام تو این قسمت قرار میگیرم. طریق منوی سلکت گزینه ترانسفورم سلکشن رو انتخاب میکنم. به این صورت اپلای میکنم. روی خط قرار میگیرم و گزینه بعد از این رایت کلیک کردم گزینه استروک رو انتخاب میکنم و این قسمت رو انتخاب میکنم و اون رنگ مورد نظرم رو اوکی میکنم و تو این قسمت هم 12 پیکسل رو وارد میکنم و اوکی میکنم. به این صورت فیلتر ترکیب کنترل دی رو میزنم تا از سلکت خارج بشه. میام لایه دوم قرار میگیرم. مجددا روی صفحه یه بار کلیک میکنم. به این صورت مثل قبل رایت کلیک میکنم، گزینه استروک رو انتخاب میکنم. اوکی و اوکی میکنم. به این صورت کنترل دی رو میزنم تا از طریق خارج بشه. کلیک‌های ترکیبی کنترل و دو نقطه رو برای دست کیبورد میذارم تا این خطوط راهنما محو بشن برای من. برای قسمت بعدی این کارت ویزیت هم من باید یه فایل دیگه مجددا ایجاد بکنم. این دفعه 10x10 ایجاد میکنم تا بتونم دستم آزاد باشه. تو این قسمت باز باید از خطوط راهنما کمک بگیرم. ابتدا وارد منوی ویو میشم، مجددا نیو گاید ورتیکالی و مثل سانتیمتری ایجاد میکنم. وقتی اشتباه شد شما میتونید گزینه انتخاب کردم، سیستم رو پاک کردم.
خب حالا نوبت به خطوط افقی میرسه. خب به این صورت. قسمت بعدی برای طراحی باید از شیپ ها کمک بگیرم. من وارد این قسمت میشم. این نوع شیپ رو انتخاب میکنم. روی یه قسمت از صفحه خودم کلیک میکنم تا پنجره پیرید راندد رکتنگل برای من نمایش داده بشه. تو این دو تا قسمت، تو این قسمت عدد 50 و تو این قسمت هم عدد 50 رو وارد میکنم و اوکی میکنم. به این صورت رنگش رو هم از این طریق تغییر میدم. اوکی میکنم. کلید آلت رو نگه میدم و اسکرول یک مقدار زوم میکنم. به این صورت مجددا کلید آلت رو پایین نگه میدارم. کپی میگیرم از شیپ خودم. رنگ شیپ خودم رو تغییر میدم. به این صورت روی اولین لایه شیپ خودم قرار میگیرم. کلید شیفت رو پایین نگه میدارم. تا آخرین لایه هم کلیک میکنم. رایت کلیک میکنم و گزینه کانورت تو اسمارت آبجکت رو انتخاب میکنم. به این صورت لایه خودم کلیک میکنم و اون رو وارد این صفحه از خودم میکنم. به این صورت برای اینکه شما بتونید این لایه‌ای رو که به صورت اسمارت آبجکت تبدیل کردید وارد کنید، کافیه که این قسمت کلیک رو درگ کنید و وارد این صفحه یا سند خودتون بکنید. به همین راحتی. قسمت بعدی کلیدهای ترکیبی کنترل و کی رو با هم بگیرید از سطح کیبورد. رایت کلیک کنید و گزینه دیزورت رو انتخاب بکنید. این گوشه قرار بگیریم و تغییر رو اعمال کنید. هم داخل مجدداً کلیدهای ترکیبی کنترل کی این صورت با استفاده از کلیدات از لایه خودم کپی میگیرم.
کپی دیگه تهیه میکنم از این لایه. جابجا میکنم و بزرگترش میکنم، اندازه‌شو تغییر میدم. بعدی دو تا لایه رو با هم دیگه انتخاب میکنم و اوپاسیتیشون رو روی 20 تنظیم میکنم. حالا تغییر میدم به 30. نه همون 20 بهتر هستش. به این صورت خب یه لایه متن ایجاد میکنم.